خب it's recording اوکی. سعی کنین ما میخوایم محیط کامپیوتر یا انوایرمنت کامپیوتر خود به خاطر ریاکت آماده کنیم. پس به خاطر از اون میریم در این سایت سیز نود یا ساده ای چمی سایت هم نمیفهمیم میکنیم نود جی اس. نود جی اس به خاطر مهم است وقتی نود جی اس نباشه ما نمیتونیم از NPM استفاده کنیم. یعنی نود جی اس خودش یک پلتفرمی است که NPM چی کرده ساخته. نود پکیج منیجر نود جی اس ساخته. پس باید ما نود جی اس انستال کنیم تا از NPM استفاده کنیم. و NPM چیز گفتم یک چی میگن یک پکیج رجیستری است. یعنی من یک سافتویر می یک چیز می سازم من دازمش در NPM. او را هر کسی دیگه میتونه با آسانی استفاده کنه و یوز کنه. درسته؟ یعنی نام پکیج نوشته میکنه اینستالش میکنه. این که چه قسم اینا رو میبینین. ما اول خب در این سایت رفتم. وقت در این سایت رفتم دو آپشن آمد. خب میگن دانلود نود جی اس فور ویندوز. من البته به خاطر ویندوز من نیاز دارم. نیاز نیست که شما خود اپراتینگ سیستمتون رو بگین. خود نود جی اس اتومات کشف میکنه که چه قسم اپراتینگ سیستم یا امو پلتفرمتون چی است. اپراتینگ سیستم خب میفهمید سیستم عامل یعنی ویندوز است مک است. خب این رو دانلود میکنین. خب recommended for most users. یعنی این ورژن نوش است. این ورژن است که کلگی استفاده میکنه فعلا. شما این نوش استفاده نمیکنین باز چون بعض بگا می باشه. خب من این رو کلیک کردم و دانلود شد. تقریبا چند ام بی میاد؟ ریزیوم میگم 25 ام بی میاد. تقریبا 1 hour left است. اما قبل از این تا که اینستال میشه ما چی میکنم ویدیو رو یک دفعه خب ما فعلا چی کردم ما در براوزر خود نود جی اس در دانلود موندیم. او را میمونیم که دانلود شما ما یک بار ببینیم این قدر شده. تا او وقت میریم سر بعض موضوعات دیگه میریم سر سلاید ما میریم. سلاید ما اینجا بود. سعی کنین وقتی گفتم توسط NPM ما شما یک پکیج اینستال میکنیم میشم NPM اینستال نام پکیج. خب اینا رو سعی کنین وقتی که این اینستال کردین اتومات در خود فولدرتون دمو فولدر کی پکیج رو اینستال کردین یک فایل کرییت میشه به نام چی package.json. هر فایلی که آخر یا اکستنشنش .json بود بفهمین که او چی است. او یک فایل است که آبجکت ها در داخلش است. یعنی امو فایل ها به شکل آبجکت در داخل امی فایل چی شده ذخیره شده. مثالش اینی سعی کنین. اینی چی است؟ اینی یک جیسون آبجکت است. قوس شروع میشه سیسنی پس قوس بسته میشه. اما در داخل قوس چیست؟ اتریبیوتایش است. نیم چی است؟ یک اتریبیوت است. هر انسان نام هم داره. نه بیشتر من گفتم فرانسال گفتم کلاس چی است؟ class is a blueprint for object. Class does not exist. We cannot touch class. But class also has behaviors and attributes. یعنی هر کلاس که از یک نقشه یا یک راهی است که ما از طریق از اون چی میکنیم؟ یک object میسازیم. کلاس را نمیتونیم که ما لمس کنیم. یعنی کلاس وجود فیزیکی نداره. اما خود کلاس که است اتریبیوت مشخصات و رفتارها داره. یعنی اگر ما بگیم انسان ها در ذهن خب فکر من بیشتر براتون گفتم در ذهنتان میاد. خب رنگ داره قد داره فرض مثال رنگ جلدش است پوستش است نامش است نام پدرش است این مشخصاتش است. اما بیهیویرایش چیست؟ راه رفتنش است نان خوردنش است فرض مثال بعض کارهایی که روزمره میکنه اونها تمامش چیش است؟ رفتارهایش است. اینا رو سعی کنین ما اگر بخوایم اینمی انسان را در یک جیسون نشان بدیم به شکل یک آبجکت یک آبجکت شب کرییت میکنیم در جاوا اسکریپت چطور کرییت میکنیم فکر کنین این یک آبجکت انسان است. منظور گرفتین نیمش است مثلا این خب اگر ما بخوایم اینو تبدیل کنیم به یک جاوا اسکریپت یعنی به یک آبجکت انسان قسمی میشه. یعنی نوشته میکنم قوس باز پس قوس بسته است نه باز اتریبیوتایش نوشته میکنم مثلا نیم میبخشید خب یک کم سخت است در داخل از چونی نیم. خب نیمش چی است؟ این تو دو کالن میتین خان وقتی که نام اتریبیوت نوشته کردین باز چی میتین؟ دو کالن. و البته وقتی نامش نوشته کردین باز چی میشه؟ میگیم احمد. مثلا احمد باز داخل چی نوشته میکنین؟ سینگل کات. خب باز بعد از هر اتریبیوت یک سیمی کالن میتین. خب باز نوشته میکنین دیگه اتریبیوتش. نیم مثلا فادر نیم باز دو کالن باز نوشته میکنین نام پدرش مثلا علی باز چی میکنیم؟ باز کالن. اینا رو فکر کنین کلر آی کلر صحیح نه؟ اتریبیوتاش مهم نیست هر نام داده بیتن. خب بعد از مهم است که این رو چی میگن؟ این پراپرتی میگن این دیگه ش ولیو میگن. خب این طرف شه بعد از هر پراپرتی باید یک دو کالن بیتی. خب صحیح نه؟ موضوع رو گرفتین کالن میتین این نقطه سر در سر چی میگن؟ کالن میگن. خب یک بار ما چونم خب سعی کنین دو چیزی که زیاد مهم است
که متوجه باید باشین کرلی برکت واز میکنین ایره کرلی برکت میگن خب پس کرلی برکت بسته میکنین باز در داخلش چی میکنین آبجکت اتریبیوتایش نوشته میکنین اینا رو سعی کنین دو موضوعی که زیاد فکرتون باشه کرلی برکت است و اینی کالن است و بعد از هر اتریبیوت چی میکنین یک کاما میتین فکرتون باشه خب اینا آی کلرش فرض مثال میگیم گرین است یا بلو صحیح نه بعد از بلو چی میکنم باز اینا رو باید چی بتم یک کالن بتم کالن کاما میبخشین کاما خب بعد از کاما اینا چی شد ای اتریبیوت های شد ای اتریبیوت های شد اینا ما چی میکنم بیهیویرایش چطور بگویم صحیح نه با بیهیویرایش به این شکل میگم به فرض مثال ایتینگ صحیح نه ایتینگ چی است بیهیویرش است دو کالن اینا به خاطر از اینکه ایتینگ چی است یک بیهیویر است بیهیویر یک میتود می باشه یک فانکشن است پس اینا باز چی میکنیم فانکشن جور میکنیم فانکشن ایتینگ صحیح نه ایتینگ قوس باز بسته اینی پس قوس باز اینی چی شد یک فانکشن فکر کنین نان میخوره تا دمی فانکشن توسط این فانکشن شما کار کرد یا عمل کرده که چطور نان میخوره شما کدش رایت میکنین صبر که من اینجا کلیک کنم صحیح شد خب صحیح ما کلانش میکنم مشکل نیست اینو میرم کات میکنم از اینجا کات میکنم شما خوب است خب در یک ویدیو میای اگر اونجا در نمیتونی من کات میکنم میام در چی مندازم در ورد شما میکنم وین ورد سعی کنین در اینجا خوب تر بازی میتونین یک دفعه اینو کلان کنم دیده میتونن نه حالا خود سفر میبینین اینو پیست کردم یک کم کلان میکنم میشه سایزش از این قسمت میام اجدانی 20 میگیرم خب چی شد اینی ای شد پراپرتی ای شد والیو ای شد پراپرتی شد والیو اینیا چی است یا کس کالان چی میگن کوتیشن است و اینی چی است کاما است و اینی چی است اینی ای کالان است خب تا اینی قسمت اتریبیوت شد صحیح شد نه اینا رو چی کردیم میخوایم ما بیهیویرایش بسازیم ایتینگ یک بیهیویرش است پس ایتینگ چی است فانکشن ایتینگ اینا رو قوس باز بسته در داخل ازش میکنین فرض مثال return نشته میکنین return console.log صحیح است نه I am eating صحیح پس بسته صحیح است نه اینی شد یک بیهیویرش باز اگه دیگه بیهیویرش نشته میکنین باز یک چی میکنین کاما میتین دیگه چی داره واکینگ فرض مثال واکینگ همچنان یک بیهیویر از کالن میتین باز نشون میکنین فانکشن واکینگ باز قوس باز بسته بس چی میگین بسته میکنین و دیگه چی میشه میکنین console.log خب ریترن هم میگیم خیر console.log یادم رفت I am walking و اینجا چی نشته میکنی ریترن یعنی باید پس اینو میره ریترن کنه اینی شد یک جیسون آبجکت شد خب یعنی یک آبجکت به این شکل در جیسون نشان میدیم این عمل اینا کار براتون میکنم صبر کنید که یک دفعه می دانلود پوره شوه خب دانلود باشه فکرم زیاد وقت گرفت ما چی میکنم کنترل اف باشین خب نود جیس ما چی شد دانلود شد ما چی میکنم نود جیس انستال میکنم فقط کلیک میکنم سرش next فقط خلاص همین قدر انستال میشه next فقط دیگه I accept میگه next این البته میگه در کدام فولدر انستال شود در درایو سی در پروگرام فایلز در نود جیس یک فولدر کریت میشه براش خب next میگن سکن این آپشن add to path این باید یعنی همیش بگیرین خب will be installed to run from network صحیح will be installed on local hard drive خب این چی میگن feature will be installed when required entire feature will be installed to run from network این h دست نمیزنین by default این set می باشه اگه دست زدین باز خرابی میشه باز کار نمیکنه خب next میریم next خب automatically install necessary tools خب این چی میکنین تک نمیکنین اگه تک کردین باز از اینترنت دانلود میشه خب از چیزاست این ان تک میکنین next install خب سعی کنین موضوع تا که اینستال میشه ما ویدیو رو پاز میکنم کنترل F8 خب زود اینستال میشه گرچه کنترل F8 میگم پس شروع شد سعی کنین یک چیز داریم به نام environment variable اینا که من اینستال کردم فینیش میگم به خاطر اینکه چک کنم کی اینستال شده یا نشده چی میکنم میرم cmd رو باز میکنم یا PowerShell باز میکنم PowerShell نوشته میکنم صحیح نیست دیده میتونه کلاگینی یه چی نوشته میکنم npm خب ما نود JS اینستال کردیم نوشته میکنم node -v یعنی نود که اینستال کردیم ورژنش چی -v ورژنش شده که اینستال است نیست انتر میگم چی شد ورژن 20.1.1 یعنی نود اپلیکیشنی است که گرافیکال یوزر اینترفیس نداره او اپلیکیشن است که از طریق سیلای کار میشه کمند لاین خب
پس به این خاطر اگر ایج از شما کار نداد یا پایتون اینستال میکنین یا یک زبان برنامه‌نویسی دیگر اینستال میکنین، اینا من چک میکنم که npm هم اینستال کردیم یعنی npm-v. خب نور که اینستال کردی npm هم امروز چی میشه؟ اینستال میشه. یعنی ورژن 10. اینا رو سعی کنین. environment variable چی است؟ اینا کیجا کار میته به خاطر که در environment variable قبلا اد شده. شما سر مای کامپیوتر کلیک میکنین، رایت کلیک پراپرتیز میرین. خب سر پراپرتیز کلیک کردین، در این قسمت بخش ادوانس پایین میین. هر ویندوز فرق میکنه. خب من دو طریقش نشون میدم. خب ادوانس سیستم settings دیگه کلیک میکنین. این ویندوز 10 دیگه سعی کنین چیز اپشن environment variable سری کلیک میکنین. در اینجا سعی کنید دو رقم environment variable داریم. یکی user environment variable است، یکی هم system environment variable. اگر شما یک اپلیکیشن یا نود جی اس فکر کنین، ما در پد ایجا اضافه میکنیم در یوزر، اما در سیستم اضافه نمیکنم. پس یعنی به این معناست که اینمی یوزر که دمی لاگن کردیم کامپیوتر لاگن میشه، میتونه از نود جی اس چی کنه در کماند لاین استفاده کنه. یعنی npm که نوشته میکنه -v کار میته، اما اگه یوزر دیگه بره یا از طریق یوزر دیگه لاگین شویم او باز کار نمیته. یه تو فکر کنین که لوکال است، ای گلوبال است. اگر دیگه اد کنین در تمام یوزرها چی می باشه؟ قابل اکسس، یعنی قابل اکسس است. اما اگر دیگه اد کنین فقط در امی یوزر قابل اکسس. سکن یه آپشن پد است، میبینین؟ سری پد کلیک میکنم، میبینین این اپلیکیشن ها اینستال شده. این npm میبینین یا نه؟ آدرس شرط است. به خاطر npm کار میداد. وقتی npm اضافه شد، نودم اضافه میشه، چون هر دوش دیگه آدرس است. ها دیگه اینجا سعی میکنیم در سیستم میریم. اینجا سیستم هم یک آدرس پد داره نداره. سریع کلیک میکنین، سعی اینجا ام نود جی اس میبینین، چون در نود جی اس به خاطر کار میداد، چون در سیستم اضافه است اما در یوزر اضافه نیست. وقتی که در سیستم اضافه باشه دیگه نیاز نیست در یوزر ما اضافهش کنیم. فهمیدید؟ چون سیستم گلوبال است. وقتی دیگه اضافه میکنید در تمام یوزرها قابل اکسس است. اینا دیگه سعی کنید گت هم اضافه است، میبینید گت cmd دیگه تمام برنامه‌های دیگه هم اضافه است. سعی کنین یعنی دمیج اضافه میکنین. اگر اضافه نباشه فرض مثال میگین چی میگن نیو میگن، من چطور اضافهش میکنم؟ میرم در درایو سی. خاصه کنین چطور اضافه میشه؟ میرم در کجا؟ در درایو سی. اینجا ما کامپیوتر البته کم چی هم از فرق میخواد. ما در روی صفحه میرم، روی صفحه رو پیدا کنم، کرایم پیدا کنم. اینجا میرم در کجا؟ در ما کامپیوتر. در ما کامپیوتر کرافتم در درایو سی میرم. اما برنامه را در کجا اینستال کرده بودیم اونمو جای پیدا میکنیم. خب در پروگرام فایلز اینستال کرده بودم. در پروگرام فایلز یک فولدر به نام نود جی اس، صحیح؟ داخل از این میریم. در اینجا سعی کنید node.exe است یا نیست. اینمی آدرس چی میکنین؟ از اینجا کپی میکنین از سی پروگرام فایل نود جی اس. اینو کپی میکنین میارین در کجا مندازین؟ اینجا نیو میگین، این از قبلا سی پروگرام فایلز نود جی اس. اگر نبود اینو اینجا پیست میکنی، خلاص دیگه اضافه میشه، باز کار میده. خب وقتی که اضافه کردین باز کامپیوترتون چی میکنین؟ یک ریفرش میکنین، ریستارت میکنین. مثلا اینی بود environment variable کی هر کس شاید براتون یاد نده. خب بعضی کسا که اینستال میکنه باز میبینین که npm-v نوشته میکنی کار نمیده، ایران میبینی. خب بخون اینستال هم کردم کار نداد. چرا؟ به خاطر که در environment variable اضافهش نکردی. این موضوعات باید بفهمین. خب پیش میریم. حالا نود جی اس اینستال شد، میخوایم من اینو چی کنم؟ یه ریاکت اپلیکیشن ریاکت استفاده کنم. پس طریقه سادهش چی است؟ خب یک من ریاکت سلایدش باز میکنم. خب طریقه سادهش سلاید نمیگردیم رو پسان باز ما تشریح میکنیم سلاید. میریم پاور شل باز میکنیم. پاور شل. خب چرا تلگرام چی میکنیم؟ اونجا هم تو میکنی، اینجا ترام تو میکنی، اینجا ترام تو میکنی. خب چی شد؟ ما پاور شل باز کرده چی میکنم؟ npm install. صحیح؟ چون یک پکیج رو میخوام اینستال کنم. اول قبل از اینکه اینستال میکنی باید یک فولدر مشخص بسازی. ما کجا میریم؟ سی دی دسکتاپ. میخوام دسکتاپ برم. قبل از اینکه دسکتاپ برم میافن نشون میکنم ls که دیگه چیزا داریم. این چیزا این فولدر دسکتاپ میخوایم برم. سی دی دسکتاپ نشون میکنم، انتر میگم، باز ls میگم، میبینم که این فایل است. یک فولدر میسازم، نشون میکنم mkdir. پایین میگم شما ببینید خوبتر. نشون میکنم mkdir. صحیح؟ باز نام فولدر نشون میکنم react app. صحیح؟ یک فولدر شد app. انتر میگم. حالا چی یک فولدر جو کرییت شد. باز میگم cd react app. در داخل امی فولدر میرم. react cd react app. داخل react app رفتیم. حالا اگه لیست بگیم هیچ چیزی نداریم اینجا. اینا رو میخوام دینمی جا یک پکیج اینستال کنم. پکیج چطور اینستال میشه؟ میگم npm install date fns. این چی است؟ یک پکیج است. خب یا امو اکسل که براتون گفتم، پس نوشته میگه xlsx. یک پکیج است که میتونین توسط از این پکیج با ریاکت چی کنین؟ فایل های اکسل امپورت اکسپورت کنین. انتر میگم.
حالا چی میشه؟ اینستال میشه. اگر نت داشته باشین ببینید یک فایل در زیر یک چی اومده، خط اومد، ببینید این خط میبینین. اینا ای که تکمیل شوه این فایل چی میشه؟ یعنی پکیج اینستال میشه و یک فایل به نام چی ساخته میشه در فولدر؟ package.json که در اون فایل وقتی package.json باز کنید این یک آبجکت است به شکل جیسون است. البته او آبجکت به شکل چی است؟ جیسون. و در اونجا نوشته شده که کدام پکیج ها اینجا اینستال، یک فولدر هم کرییت میشه به نام نود مودیولز. در داخل نود مودیولز چی می باشه؟ اینمی پکیج XLSX می باشه. خب سکن البته ما ویدیو رو پاز میکنم. خب ما چی کردیم؟ ما نود جیس اینستال کردیم، NPM هم داریم و دیگه چی داریم؟ NPX هم داریم. NPX وقتی NPM اینستال شد NPX هم به طور اتومات اینستال میشه و اردوش در انوایرمنت وریبل هم اد کردیم. بای دیفالت اد میشه اما چک کردیم اد بود. این حال چی میکنیم؟ میخوایم ما یک ریاکت اپلیکیشن چی کنم؟ اینستال کنم. پس اینی کامند را کپی میکنم. البته یک اپلیکیشن ریاکت که تو اینستال میکنی یا میخوای ایجاد کنی وقت را زیاد میگیره چون نیم جی بی سایزش است تقریبا. اما ما چی کردیم؟ ما ایرا کار میکنم براتون اینجا میمونم اما در اینستالیشن میمونم. اما گپ گوش کنید که ما قبلا اینجا دارم ست اپ شه. وقتی که شما این کامند را اکزیکیوت میشین یک فولدر ایجاد بشه. خب اون فولدر امو اپلیکیشن ریاکت است. شما تو نکنید که بار بازور امی کامند نیاز بود باز بگی باز 500 MB دانلود کو. تو یک طریقه ساده از شریط استفاده کو. امو فولدر چی میکنی؟ زپ میکنی. امو فولدر از زپ کو. یعنی وقتی که فولدر پروژه ایجاد کردی زپ کو او را بار چی میتونی باز استفاده کنی. فقط اکسترکتش کو، تغییرات دیش باز بیار پیره. صحیح؟ موضوع رو ان شاء الله امید دارم گرفته باشین. خب ما چی میکنم؟ به خاطر از اینکه او را اینستال کنم اول امی گیت باش آواز میکنم که چی شد، اینستال شد نشد. این اینستال شد. صحیح میگه added 9 packages. ما چی رو اینستال کردم؟ XLSX. حالا چک میکنیم میبینیم که امی فولدر چی کرییت شده؟ اینی فولدر بود. خب میبینید که باز کنم یک فولدر جور شده نشده به نام نود مودیولز و یک چیز دیگه جور شده به نام package.json. ایره ما باز میکنم میبینم که چی است. نود مودیولز هم باز میکنیم. سه یک چی شده؟ dependencies. و یعنی این یک فایل اینستال شده، یک پکیج است. خب این پکیج اینستال شده، ورژن این پکیج چی است؟ اینی ورژنش است. صحیح نه؟ حالا فهمیدین این یک آبجکت چی است؟ جیسون آبجکت است. اینی یک اتریبیوتش است یا والیوش است. خب یعنی ببینید کالن داره و بعد از این چرا کاما نداده؟ به خاطر که دیگه والیو نبوده. اینا رو گوش کنین. من میرم داخل فولدر نود مودیولز یک پیره. سعی کنین دیجا میبینین. من ایره پاز میکنم. برخ آمده مشکل. خب من ایره خب استارت کردم. من چی کردم؟ سعی کنین داخل ریاکت اپ رفتم. این موضوعات دیدین. حالا در نود مودیولز میریم که چی است. در نود مودیولز میبینین یک پکیج، یک فولدر به نام XLSX آمده. اینمی اونم مودیول است، اونم پکیج است که اینستال شده. ایره باز ما شما یوز میتونیم. خب ایره حالا اسکیپ میکنیم. همین فولدر هم پس دیلیت میکنم. به خاطر از این من کار کردم که شما ببینید که چه قسم یک پکیج اینستال میشه. حالا رو دیلیت کردم. صحیح نه؟ حالا چی میکنم؟ میایم در اینمی فولدر یک چی میکنم؟ یک پکیج ریاکت میسازم. صحیح نه؟ اما قبل از او یک چی کنم؟ من استارت میکنم. پس بکنم. به خاطر از اینکه من یک خود پکیج ریاکت را چی کنم؟ کرییت کنم چون ریاکت یک اکزیکیوتیبل پکیج است و رن میشه. باید از چی استفاده کنم؟ از NPX. پس چی میکنم؟ میایم خود پاورشل باز میکنم. پاورشل البته پاورشل باز هم داریم بفکرم. اینو میرم سر پاورشل. دیگه چی میکنم؟ انتر میگم، یک کم کلیر میگم اول صفحه پاک شوه و یک کم سایز خط شما دیده میتونید، شما نمیتونید دیده نمیتونید. من اینجا زوم کنم، یک کم ادیت مارک پیست اسکرول. خب دیگه نداره پراپرتیز. یک دفعه بریم اینجا یک چیز داشته باشه. نداره. یه دقیقه آرام باشین. لارج و اینجا داره آپشن، داره آپشنش است. فونتش هم کلان میکنیم، یکم میگیم 36 نه 28 بس به نظرم. اوکی. حالا خود دیده میتونید. خب پاک میکنم. یک دفعه کنترل چی میکنم؟ کنترل کلیر میگم. یس. حالا چی نشته میکنیم؟ خب نت من آمده اینجا. نت سعی میکنیم. نت آمده. اما نت من آمده. فقط چی نشته میکنیم؟ NPX. صحیح نه؟ create react app. صحیح؟ اینو که نشته کردین باز چی میگه؟ نام اپلیکیشنتان که امی اپلیکیشن یا امی چیز را امی ریاکت اپلیکیشن را که من میسازم به نام چی باشه. پس نشته میکنم my app. خلاص هر چیزی داده میتونین، یعنی این پارامتر آخری هر چیزی بوده میتونه. درست است؟ ما چی میکنم؟ انتر میگم. حالا که انتر گفتم عین شکل اونم تو خط میه مثل که پیشتر آمد و دیگه میمونه میشه خودش اینستالش میکنه. خب به خاطر از اینکه یک کم چی است، یک کم گرنگ است، یعنی فایل سایزش زیاد است. درست است؟ یک کم وقتگیر است.
اما در هر صورت میمانیمش اینستال شوه. ما چی کردیم؟ ویدیو را پاز میکنم، اما فایل تارت میگم میره. خب